برانگ اگر بودم سکوت موس چیز تاریخی که خیتر چه ادم شلقی برانگ و های کلمس درباره نون مثال خانم که درباره خود کلمه برانگ کی فکرش لکن در ادبیات علمی در لغت چه تفسیری کلمه برانگ به معنای یکی مویزت به معنای هموار برای که در خط برانگ شلوک هموار که دو وقتی وقتی شفت نوار شلوک برانگ است باز یعنی تخت و هموار باز معنی دیمی وای چی یاوته چی قصر خوخ ابرانگ از بس که در طول تاریخ در گذشته وقت کلمه حرف یکم واش ابرانگ ورد و بعد معنی باز باز معنی دیگری چی خانم که در لغت چی فارسی میونه کلمه ورنگا گیو تای کلمه ورنگا یا شورازور من شورایی که نیست از روز که ترسه خانم از روز در زبان فارسی میونه در لغت فارسی میونه ورنگا توی که معنی شورازور یعنی هر دو واریانت هر دو بونونگی چه دیگه هر کفش هم چیزی معنون هم کلکشلو خدا موافق برون که هم تخت انوار باز معنی دیگر که قصرت چیز کوش کونسای مثلا برون اجد هم کشلو خدا موافق برون که دوست کشلو کل آدر بتوی خوب کفر کلا که داره ادا خود داور یا وقت شروع کلات بود ماسکا ممکن هم کشلو کنونگی دوست ابران تخت کوه قصر و های یاموز ایجاد بود شارند دیشن که کلمه برانگ این دوره ما تو دلو سالوی شوروی در بعض ادبیات تاریخی ادبیات بدی کلمه برانگ نیم که برانگ چکنن ایان بارانگ تو بود در بعض ادبیات علمی بارانگ تو بود زنش یعنی بارانگ پس ممکن همون کلمه بارانگا یا ممکن کلمه ابرانگ ببینید هر بوی به هم کشلو خودم چیز موافق باید جای تاریخیش غطقه اگر چیزی حساب ستانم خب پیش شما دارم اگر حساب ستانم مثلا آدم جایی که سکن این میانگیسی آدم آستان وقت ای دورات تو 100 سال با این آستان ندارم توید ممکن 200 سال پیش با این آستان ندارم توید خب دور قدیم البته من نمودی که نیبه من چه هم نمودی من نتو فقط دیواری از این سکن بردار یعنی بود تاقچه اون تو خب هم شوی که البته دکیل آستان تی هم شویش داریم از قدیمه تو اردنش دم آستان چیز گفته دم آستان از این رسم تو که از کم دیش خیلی را گزارش دویم شخص است که سمنم شیوب صداست تو بخون وزش وزدی حتما ایم آستانش با کرد یا چه دستش چیز صدقه کرد یا پول یا چیز اون باز از این وقتی بیتی که مثلا سفارش تایدی مثلا سفاری دور دراز یا جویاک یا چه دستن ای بود یا یک تایش وزم دی باز خیلی روز جمعه بعضی مادر خدا ترسیشته که یاش صدقه وزم خودش درد کردن است که آستانش کردی یه نیو بته رسم حال بته یتی گوخم یا باز خیلی بمردم ایلوق راو تو تابستانش که بیتی بارش که بیتی اوش مالی پایلوق تم درای کرده از این رسم توید که پیش ایلوق خنسناک مادم آستان بیش خدایی دید کرد یعنی سنت کسیم آستان خیلی چیز طلب کرد راحتیت آسایشیت خیلی برون که ایلوق بخت بیاگرون چی شخص یاش داریم خدایی دید خیلی تاریخ بران قبل سبتی نخلم یعنی تاریخی و قدیمی است بخشلو برای چیز که اگه که من چیزی قلاتم بویتم چیشته معبد چیشته یا وز اجایی بهم که هم تمام همواری خشلو بعضی جایش صوب گورستان قدیم ما وز اجایی بایستی که خالق می‌نوی بعضی وقت گور شد سوتن و خالق نب قاد بقى بلاند لكن اجایی قد قامتی بلاند بنتوت و یعنی جسمان بمالم که خیلی
و چیز بود ما از کم کوبانه تیمی سن ترافی چیز نه تقریبا می ترشت خاطر که تقی گور و ما تشتا با بازی منی با بازی توی قدیمه چیز توی خوش قدیمه خوش توی از عجایب که مثال توی وقتی او معلوم نه تو شدستو نی با استایستش باز شمال شوی نشینده بود اما معلوم که پس وقت قدیمه وصول زردشتی یعنی اولیم غال برون که سپو تاریخ سینه که بدخشان غال اسرار تقی غال چیزای من آشکار نوید این وقت از این ویزید که ممکن تمام هم سیر و اسرار هم سپو ملک آشکار و سپوس ندیگه همی تای دیگر درم چی صبر نقصانم برای قوم مردم بران که سمسان اگه وزگ خب نباز با معلوم نست که بعضی وقت توی که اوخ چیزی ندیش که با کلونش سکوم نک وزگ مایت و دردناک و درد خلقرشت آیان اگر خانم درای برانگ با یا با اینجای تاریخی بران که یا بیه که روی آدم گذارد بود که اون با جای تی ساختمانش با این مورد شدین که با ایران بود یا بی جای تاریخی سابست درباره تاریخی عصری بیست برانگ اگر خانم برانگ غا تاریخی زور دوره شوروی بعد از اونی که شوروی بنیاد وست خب بودی با دم برانگ دوره شوروی بید شوروی بید خب یعنی کل چیز هم تیگه که مدنیت امروزات ہے دوره شوروی بنیاد کرد که بیتی آیسته آیسته و تا درجه سقراتی